اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین باعث الانبیاء والمرسلین ثم الصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا العبد المؤید والرسول المسدد المصطفى الأمجد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما الحجة بقية الله في العالمين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره. هدیه محضر نورانی آقا بقیت الله الاعظم تعجیل در فرجش عنایت کنید. صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. و ابتدای مجلس یاد کنیم از همه گذشتگان، مؤمنین، مؤمنات، شهدای والا مقام، امام راحل، اموات از این جمع و خصوصاً مرحومه مغفوره تازه گذشته، انشالله همشون سر سفره با برکت آقا سید الشهدا علیه السلام مهمان باشند. باز هم به ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی. قرآن کریم که خودش رو کتاب هدایت معرفی میکنه، وقتی انسان در این کتاب گرانسنگ تأمل میکنه میبینه نزدیک به 2000 آیه قرآن که میشه 1/3 آیات قرآن کریم، نزدیک به 2000 آیه در مورد حیات پس از مرگ انسان، اون حیاتی که تمام ما انسانها اون حیات اخروی رو در پیش داریم. این مسئله توجه به مرگ که حالا من تعبیر میکنم حیات دیگر، این توجه به مسئله حیات اخروی انقدر اهمیت داره، قرآن کتاب هدایت 1/3 آیاتش رو مخصوص این مسئله کرد. شما در تاریخ ببینید وجود مبارک آقا سید الشهدا سلام الله علیه وقتی میرسن به کربلا، ابی عبداللهی که چراغ هدایت است به عنوان مصباح حرکت میکند. در روایت داره وقتی حضرت رسیدن کربلا یه نامه‌ای نوشتند به برادرشون محمد حنفیه. عزیزان میدونید از کربلا تا مدینه چه مقدار فاصله است. حضرت پیکی رو گرفتند، این نامه رو بهش تحویل دادند، گفتن این مسیر رو برو، نامه رو به برادرم محمد حنفیه برسان. نامه آمد دست محمد حنفیه، نامه رو باز کرد و این نامه در تاریخ ماندگار شد. کل این نامه یک خطه، کل نامه ابی عبدالله به محمد حنفیه که سفارش هم میکنه محمد این نامه رو به بنی هاشم برسان، کل نامه یک خطه.
ببینید امام حسین به عنوان چراغ هدایت چه جمله‌ای رو ضروری میبینه که این مسیر طی بشه، نامه به دست محمد حنفیه برسه و امروز من و شما بنشینیم این نامه رو بخوانیم. من متن اون یه خط رو بخوانم. بسم الله الرحمن الرحیم. اما بعد فکأن الدنیا لم تکن و کأن الاخره لم تزل و السلام. این کل نامه امام حسین به محمد حنفی است. ترجمهش کنم: محمد حنفیه و کسانی که این نامه ابی عبدالله رو میشنوید، رفقای جوون، شب جمعه است، شب ابی عبدالله. این نامه امام حسین به تک تک من و شماست. حضرت فرمود انقدر دنیا کوتاه است انگار دنیایی وجود ندارد. کأن الدنیا لم تکن. به قدری این دنیا برای شما سریع میگذرد و کوتاه هست که وقتی چشمتون به حیات اخروی باز میشه احساس میکنید انگار در دنیا نبودید. و کأن الاخره لم تزل. احساس میکنید از اول در آخرت بودید. اینقدر این زمان بر شما سریع میگذرد و این فرصتها پشت سر هم طی میشود. این موعظه وجود مبارک ابی عبدالله علیه السلام. اگر قرآن 2000 آیه و اگر وجود مقدس ابی عبدالله نامه‌ای می‌نویسه و اساره اون نامه همین جمله است، این یه پیامی داره. اگر انسان میخواد در خط اهل بیت، در خط ایمان بمانه، باید به این مسئله توجه کنه. نمیشه ازش غافل شد. شما ببینید می‌نویسند وقتی شب عاشورا، روز عاشورا، وجود مبارک ابی عبدالله دیدن خواهرشون زینب سلام الله علیها بیتابی میکنند، داره که تو یک جمله خطاب کردن به عقیله بنی هاشم زینب کبرا سلام الله علیها. این جمله رو فرمود: وعلمی ان اهل الارض یموتون. خواهرم بدان تمام اینهایی که هستن از دنیا میرند. و ان کل شیء هالک الا وجه الله. این سنت این عالمه. دوباره تعبیر دیگری است. حالا امشب چون شب جمعه هم هست قسمت شد ما از وجود مبارک ابی عبدالله بیشتر نکاتی رو عرض کنیم. نوشتن شب عاشورا وقتی حضرت یارانش رو جمع کرد، چقدر این جمله عجیبه عزیزان، عنایت کنید. رو کرد به یاران خودش فرمود بدانید شیرینی و تلخی دنیا، جوانها، دنیا هم شیرینی داره هم تلخی داره. فرمود تمام شیرینی و تلخی دنیا، تعبیر حضرت رو ببینید، فرمود همگی خواب است، بیداری در آخرت است. این همون تعبیری است که گویا به محمد حنفی هم که انقدر سریع میگذرد احساس میکنی که تمام اینها یک خوابی بود و تمام شد رفت. بیداری واقعی در آخرت است. بعد ابی عبدالله فرمود بدبخت اون کسی است که اونجا شقاوتمند بشه. بعضیا چه میکنن؟ دارن چه کار میکنن؟ چجور پول جمع میکنن؟ چجور رفتار میکنن؟ آقا بیچاره اون کسی است که اونجا اهل شقاوت باشه. اینها که مثل یه خواب میگذره تمام میشه. این اثر ذکر الموت. انسان در زندگی خودش هر از گاهی چند دقیقه خلوت کنه، یاد همین جملاتی که اهل بیت بهش فرمودن به همینها تأمل کنه. حالا این رو گفتم مقدمه این بحثی که امشب خدمتتون تقدیم میکنم. ببینید عزیزان، امام حسین فرمود بیچاره اون کسی که اونجا شقاوتمند بشه. من یه وقتی تو روایات میگشتم ببینم این کلمه مغبون، عزیزان میدونید مغبون یعنی کسی که ضرر کرده، کسی که اونجا میفهمه ضرر کرده.
تو روایات چند مورد رو پیدا کردم که اهل بیت فرمودن میدونید چه کسانی مغبون میشوند؟ شمردن اینها رو. من 3-4 گروهش رو امشب محضرتون عرض میکنم. انشالله به لطف اهل بیت علیهم السلام، به لطف آقا ابی عبدالله، تمام این جمع جز سعادتمندان باشن و انشالله روز قیامت روسفید باشیم در محضر آقا سید الشهدا. فرمود بعضی ها اونجا مغبونند، اونجا حس میکنن ضرر کردن. گروه اول در خطبه 109 نهج البلاغه است. عزیزان این عددش رو به یاد بسپارید، تونستید یه وقتی شبی فردا این خطبه رو بخوانید. خطبه 109 نهج البلاغه به نظرم از اون خطبه هایی است که چند وقت یه بار انسان باید بخونه، چند وقت یه بار تکرارش کنید. من بذارید جملات حضرت علی رو بخونم. خدا رحمت کنه آیت الله بهجت میفرمود طلبه ها منبر که میرید، آقایون مبلغین طلاب، میفرمود منبر که میرید نهج البلاغه بخونید. آقای بهجت میفرمود چرا؟ چون اون لحظه که داری نهج البلاغه میخونی مردم پای منبر تو نشستند. پای منبر کی نشستند؟ اون لحظه پا منبر امیرالمومنین. این جملات نهج البلاغه رو، خطبه 109 رو من بخونم ببینید اولین گروهی که مغبون میشه کیا هستند. اجتمعت علیهم سکرة الموت. من همین جمله اولش فقط عربیشو میخونم، مابقی فقط ترجمهشو میخونم چون طولانی میشه. حضرت فرمود اون لحظه مرگ، سکرات مرگ بر اون شخص نازل میشه. سکرات اون حالتی است که شخص چشمش داره به عالم آخرت باز میشه، دست و پایشان سست میشود، رنگها دگرگون میشود. داره حالات اون شخصی رو میگه که تو بستر افتاده، حالت احتضار داره. آنگاه رفته رفته مرگ در ایشان نفوذ میکند، مانع از سخن گفتن میشود. حضرت امیر فرمود اون شخصی که در بستر مرگ افتاده، وقتی مرگ سراغش میاد و این روح داره از بدن فاصله میگیره، مفارقت میکنه، اول زبانش از کار میفته، دیگه نمیتونه حرف بزنه. در میان خانواده افتاده، با چشم میبیند، با گوش میشنود، هنوز صداها رو میشنوه، هنوز بلند شدن و نشستن آدمها رو میبینه، اما دیگه سخن نمیتونه بگه. یفکر فیما افنا عمره. اینایی که دور و برشن بلند میشن آبی براش بیارن، کمکش کنند، دکتری بیارند. حضرت فرمود اما خودش میفهمه وقت تمام شد، لذا فکر میکنه من عمرمو کجا بردم. خودش دیگه با خودش تنها میشه. چقدر تعابیر عجیب است. یفکر فیما افنا عمره. فرصت تمام شد، من چه کردم؟ یتذکر اموالا جمعها. این اولین گروهی که مغبونن این شکلی هن. اون لحظه فقط به عمرش فکر نمیکنه، یه چیز دیگه هم به ذهنش میاد. مالی که جمع کردم از کجا جمع کردم؟ این مال درست بود یا نبود؟ حواسم به حلال و حرامش بود یا نبود؟ جایی به من مسئولیتی دادن، حقوقی دادن، مسئولیتمو درست انجام دادم یا ندادم؟ این اولین گروهی هن که مغبونن. از همون لحظه به یاد این میفتن این مالی که من جمع کردم چه میشه. تعابیر حضرت رو ببینید. اکنون او از دارایی و اموالش جدا می شود و آن را برای وارثان می گذارد. وارثان با آن خوش می گذرانند و بار سنگین مسئولیتش بر عهده اوست. حس ضرر بهش نمیده. دیگران استفاده می کنند، این باید بفرمایید پاسخ بده. این باید پاسخ بده. این مغبون چیه؟ مغبون یعنی همین دیگه، ضرر کرد.
گوش او مانند زبانش از کار می افتد. حضرت فرمود دومین عضوی که از کار می افته گوش اوست. او در میان خانواده افتاده، در حالی که نمی تواند سخنی بگوید و سخنی را بشنود. چشم خود را می چرخاند، چهره های اطرافیان را نگاه می کند. آخرین ارتباطش با این عالم چهره هایی است که داره با چشم نگاه میکنه. دیگه نه صداها رو میشنوه نه سخن میتونه بگه. آنگاه مرگ بیشتر به سوی او می آید، بینایی او از کار می افتد و روح از بدن جدا می شود. اکنون در میان خانواده افتاده، از نزدیک شدن به او می ترسند، وحشت دارند، از او فاصله می گیرند، او را به دوش می گذارند، به سمت قبر می برند. فاسلموه فیه الی عمله، او رو تسلیم اعمال خودش می کنند. چقدر این تعبیر عجیبی است. او رو تسلیم اعمال خودش می کنند. ما دیگه کاری نمیتونیم بکنیم، ما تا همینجا کنارت بودیم. این خطبه 109 نهج البلاغه، سخنرانی امیرالمومنین در جمع مردم. کی مغبون میشه؟ اون کسی که حواسش نیست مالی که تو زندگیش آمد چطور آمد، این ضرر میکنه. گروه دوم در روایات داره، دومین گروهی که مغبون میشوند و ضرر میکنند، روایت از امام صادق سلام الله علیه هست، به شرط صلوات بر محمد و آل محمد. الله حضرت صادق علیه السلام فرمودن تعقب الندامه، یکی از چیزهایی که در قیامت پشیمانی میاره، شخص احساس ضرر میکنه، المباهات و المفاخره. این دومین چیزیه که امشب دارم عرض میکنم. آقا مباهات یعنی چی؟ مفاخره یعنی چی؟ خدا نعمتی بهت داده، این نعمت رو هی به رخ دیگران نکش، هی تو چشم دیگران نیار. حالا الحمدلله شما جمع مؤمنین هستید، گاهی انسان میبینه تو فرهنگ جامعه مسلمین این چیزا نباید اتفاق بیفته. آقا یه جوری عروسی میگیرم همه انگشت به دهن بماند، یه جوری لباس میپوشم همه انگشت به دهن بماند، یه جوری ماشین سوار میشم همه انگشت به دهن بمانند. بله چیزی که نیاز داری بخر، استفاده کن، در شأن خودت استفاده کن. اما اگر هدفت این باشه مفاخره کنی، مباهات کنی، نعمتی که داری هی به رخ دیگران بکشی. حالا ما تو طلبه ها هم هر کس به شکل خودش، گاهی ما طلبه ها هم باید مواظب باشیم. آقا فرض کن دعوتت کردن فلان کشور فلان کشور، آیا درسته من هر جا بشینم تو جمع یه عده طلبه هی شروع کنم به گفتن که بله ما این ور رفتیم ما اون ور رفتیم، هدفم چی بود؟ گاهی مباهات، مفاخره تو هر صنفی به شکل خودشه، تو هر گروهی به شکل خودشه. آقا فرمودن قیامت پشیمان میشید. تعقب الندامه، اون جایی که فرمود شر الندامه ندامت و یوم القیامه، دیگه کاریش هم نمیشه کرد، بدترین پشیمانی اونجاست. گروه سوم، این چندتا رو انشالله حفظ کنید ها. اولی فرمود امیرالمومنین اون کسی که مال رو بدون دقت جمع میکنه، حلال و حرام نمیکنه، دقت نمیکنه. دوم فرمود فخر فروشی کردن، نعمتت رو هی به رخ دیگران کشیدن. سوم آیه قرآن سوره مبارکه آل عمران آیه 180، لا یحسبن الذین یبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خیرا لهم بل هو شر لهم. یکی از چیزهایی که قیامت پشیمانی میاره عزیزان من، برادرای بزرگوار، خواهرای گرامی،
قرآن فرمود وقتی خدا به شما ثروتی داد از راه حلال بهش رسیدید، چون اگه از راه حرام باشه گروه اولند. از راه حلال بهش رسیدید. در راه خدا خرج نکنید قیامت پشیمان میشید. پشیمان میشید. وقتی خدا نعمتی بهت میده بار وظیفه خودتو سبک کن. اونجا وای نستی هی جواب بدی. انفاق در راه خدا بکن. نعمت داری جوانای عزیزم، تمرین کنید. هر چی خدا بهت میده خدایا اینقدرشو برای فقرا کنار میذارم. پشیمان نمیشید. قرآن میگه کی پشیمان میشه؟ اون کسی که این کارو نمیکنه. یبخلون. طلبه هستی باش، طلبه باش. با امام زمانت عهد کن هر چی سمتم بیاد اینقدرشو برای خدا خرج میکنم. پشیمان نمیشید. وجود مبارک آقا علی ابن موسی رضا علیه آلاف و تحییت و ثنا، اللهم صل علی محمد و آل محمد. یه سر بریم مشهد. من یه حدیث از حضرت بگم و یه داستان از مشهد براتون بگم. امام رضا علیه السلام به شیعیانش، شاید این حدیث رو بعضیا شنیدید بعضی هم اولین بار میشنوید، حضرت به شیعیانشون فرمودن روزی 2 بار صدقه بدید، نه 1 بار. 1 بار صبح صدقه بدید، 1 بار شب صدقه بدید. بعضیا میگن آقا همشو آخر هفته میذارم. مگه غذا رو میشه همشو آخر هفته خورد؟ مگه قرص رو میشه همشو آخر هفته خورد؟ باید به وقتش بخوری، تنظیم بشی. فرمود روزی 2 بار صدقه بدید، 1 بار صبح، 1 بار شب. این قرص روح توه. روح باید عادت کنه برای خدا خرج کنه. مشهد یه آقایی هست، شاید سر قبرش رفتید، مرحوم نخودکی اصفهانی اعلی الله مقامه، از خوبان، از اولیا بود. آیت الله بهجت زنده بودن مشهد میرفتن، هر بار میرفت حرم امام رضا سر قبر مرحوم نخودکی هم میرفتن. مقید بود سر قبر ایشون. مرحوم نخودکی زنده بودن. تو خاطراتشون میخوندم یه آقای کشاورزی بود اطراف مشهد. این آقا میگفت من اتفاقی برام افتاد، رفتم پیش مرحوم نخودکی اصفهانی. چه اتفاقی افتاد؟ گفت این روستاهای بالاتر از ما، خب ما گندم کاشته بودیم، زندگی ما هم با گندم و کاشت گندم و اینها میگذشت. گفت خبر رسید، این پیرمرد تعریف میکرد، گفت خبر رسید روستاهای بالاتر ملخها حمله کردن، دارن هر چی هست و میخورند و زمین میریزند و ما میگیم آفت ملخ. به ما گفتن چند روز دیگه اینا میرسن به این روستاهای پایین و هر چی شما کاشتید اینا رو هم از بین میبرن. این میگم ما سری رفتیم مشهد، خدمت مرحوم نخودکی اصفهانی رسیدم، گفتم آقا به دادمون برس، من کل درآمد سالم همینه، اینم چند روز دیگه همش برباد میره، میشیم فقیر. میگم این رو گفتم، مرحوم نخودکی میگفت سرشو انداخت پایین یه چند لحظه، بعد نگاه کرد به من، فرمودن که حقته. میگم من خیلی جا خوردم، گفتم آقا ما اومدیم از شما کمک بگیریم، شما میگی حقته؟ گفتم آقا جان چرا حقمه؟ فرمود چند سال زکات مالتو ندادی، برای فقرا رو ندادی، فکر کردی زرنگی تو این عالم، همه اینا رو جمع کردی، همشو یه جا ملخ‌ها میان میخورن میرن. سنت عالم اینه. بعضیا میخوان در خانه خدا زرنگ بازی در بیارن، اونجا نمیشه زرنگ بازی در بیارن. اونجا بازنده میشه شخص. آقا فرمودن چند سال حق فقرا رو ندادی، همشو جمع کردی، همش یه جا داره میره. این یه دفعه تعجب کرد، آقا از کجا خبر داری؟ تنبه پیدا کرد، گفت آقا من پشیمانم، چشم، همشو امسال میرم ادا میکنم، هر چی به گردنم هست سعی میکنم از امسال شروع کنم. آقا یه چیزی نوشتن، ذکری نوشتن توی کاغذی، گفتن این کاغذ رو ببر گوشه زمینت یه جایی دفنش کن، عهدی هم که بستی پای عهدت بمان. این رفت و میگم ما این کاغذ رو یه گوشه زمین گذاشتیم و این ملخ‌ها 2-3 روز بعد، چند روز بعد رسیدن به روستای ما. میگفت آمدن تو زمین ما هم ریختن،
ریختن تو زمین ما. میگم من پیش خودم گفتم عجب، انگار اون قولی که ما دادیم خدا قبول نکرد، توبه‌ای که کردیم قبول نکرد، ریختن همه رو به هم بزنن. میگفت بعد از ظهرش بود، فرداش بود، رفتم یه سر به زمینم بزنم، گفتم الان همه گندما رو ریختن زمین دیگه، چون ملخ که میاد داغون میکنه همه چی رو از بین. میگفت دیدم تمام علفهای هرز، علف هرز اون چیزی کنار گندم در میاد به دردم نمیخوره، تمام علفهای هرز رو خوردن رفتن. میگفت یه دونه شاخه گندم زمین نیفتاد و اون سال برکت مال من بیشتر شد. اینو من از جای عالی شنیدم. آقای عالی میفرمود یه منطقه‌ای رفتیم، مسئول زکات اونجا ما رو برد نشونمون داد، گاج آقا این زمین رو ببین سیل آمده، گاهی خدا قدرت نمایی میکنه نشان میده، سیل آمده همه زمینای اطراف از بین رفته، این زمین وسط سالم مونده. میگو رفتیم بررسی کردیم، طرف اهل زکات، اهل فقراست، اهل انفاق، خدا هم نشان میده عالم حساب و کتاب داره. گروه سوم کیا پشیمان میشن؟ اونجا شری بهشون میاد، یبخلون، کسایی که بخل میورزن، اون چیزی که وظیفه است ادا نمیکن. و گروه چهارم عرضمو تمام میکنم، انشالله خداوند به حق آقا سید الشهدا به ما توفیق عمل به آنچه گفتیم و شنیدیم بیش از پیش عنایت بفرماید. چهارمین گروهی که فرمودند در قیامت پشیمان میشند، که انشالله خدا به ما رحم کنه و کمک بکنه، کسانی است که اهل ظلم هستند، به دیگران ظلم میکنند. عزیزان من خیلی مراقب باشیم، ظلم درجاتی داره. گاهی ممکنه انسان به بعضی از درجات ظلم بدون اینکه توجه کنه مبتلا بشه. ظلم به همسایه، ظلم به همسر، ظلم به بچه، درجات داره، مراقب باشیم. انسان خودش رو راحت مسون ندانه، در خطر ببینه. خدا رحمت کنه حاج مقدس، نمیدونم ایشون رو کمتر شاید اسمشو شنیدید، حاج مقدس تهران از خوبان تهران بود، اصلا انقدر این آدم اهل تقوا بود اسمشو گذاشته بودن مقدس، اسمش مقدس نبود، میگفتن حاج مقدس، انقدر این آدم اهل مراقبت بود. شاید آیت الله جاودان رو بشناسید بعضیاتون، آیت الله جاودان از ایشون این داستان رو نقل میکرد. میگه حاج مقدس رفته بودن کربلا، ایشون خیلی قد بلندی داشت، رشید بود، هیکل بزرگی هم داشت. میگه با رفقا رفته بودیم کربلا، رفتیم زیارت سید محمد فرزند امام علیه السلام که تو راه سامرا رفتید بعضیاتون، معروفه و خیلی هم حاجات میده، عرب ها هم خیلی بهش اعتقاد دارن. میگه رفتیم زیارت سید محمد، این وسایل رو گذاشته بودیم کوله پشتی ها رو، رفقا من گفتن حاج مقدس تو بشین کنار اینها، ما بریم زیارت برگردیم تو برو زیارت. میگه من نشستم کنار این وسایل، پشت این کوله پشتی ها که یه تپه شده بود پشت نشسته بودم. یه ساعتی گذشت رفقام نیومدن، خسته شدم، گفتم بلندشم یه چند قدم راه برم خستگیم حالتم عوض بشه. میگه تا بلند شدم خبرم نداشتم پشت این کوله پشتی ها اون طرف 2-3 تا بچه داشتن بازی میکرد. نه من اونا رو دیده بودم نه اونا منو دیده بودن. میگفت تا من بلند شدم، نه که ایشون قد بلندی هم داشت، قد رشیدی داشت، این بچه ها یه دسته ترسیدن و شروع کردن گریه کردن، بدو رفتن. تازه ایشون قصدی هم نداشت، بدون اینکه قصدی. رفقاش میگفتن تا 2-3 روز حاج مقدس رو بهش نگاه میکردیم گریه میکرد. به خودش این جمله رو میگفت حاج مقدس تو که هنوز بلد نیستی بلندشی و بنشینی، میخوای آدم بشی؟ تو که هنوز از بلند شدن یه عده میترسن، میخوای تازه کاری که از عمد و قصد بگید نکرده بود. انسان مواظب باشه.
مبادا خدای نکرده این تعبیری که در بعضی روایات ما هست، ایاک و ظلم من لا یجد علیک ناصرا الا الله، مواظب باشید ظلم نکنید به کسی که کسی جز خدا رو نداره، کسی جز خدا ندارد. و انشالله خداوند متعال یکی از مصادیق این حدیث شریف حتما مظلومین جبهه مقاومت هستند، اون زن و بچه هایی که به شهادت رسند و خداوند انشالله انتقام میگیرد. من لا یجد علیک ناصرا الا الله، خدا نصرت میکنه اون مظلومی که جز خدا کسی رو نداره. ما هم به اندازه خودمون مواظب باشیم. تو درجه خودمون 4 گروه رو عرض کردیم، اینا قیامت مقبونند و انشالله به لطف اهل بیت علیهم السلام آنچه گفتیم شنیدیم توفیق عمل به اون رو انشالله بیش از پیش رزق و روزی ما بفرمایند. خب این مجلس به مناسبت درگذشت این بانوی مؤمنه مرحومه مغفوره تازه گذشته برگزار شده. تسلیت عرض میکنیم هم از طرف خودم هم از جانب شما عزیزان به همسر مکرمشون، به فرزندانشون، نوادگانشون. انشالله خداوند به همشون صبر عنایت بفرماید و متقابلا از زبان صاحبان عذاب تشکر میکنیم از همه عزیزانی که شرکت کردید در مراسم تشییع جنازه، در این مراسم یاد بود. انشالله خداوند به همه شما اجر عنایت بفرماید. اما دلهای ما در هر جمعی که دور هم جمع میشویم و گرد میاییم در خانه آل الله، در خانه اهل بیت علیهم السلام است و انشالله ثواب این روزه و عرض توسل ما هم برسد به ارواح طیبه شهدا، امام شهدا، گذشتگان از این جمع و خصوصا این مرحومه مغفوره انشاءالله. من روزم رو با این جمله شروع میکنم: فرزندان این مادر عزیز از دیروز تا امروز همه به شما تسلیت گفتند، کنار شما بودند، شما رو در آغوش گرفتند، از خدا صبر خواستند برای شما. اما قربان اون ایتامی برم شبانه کنار بدن مادرشون نشسته بودند. یتیمهای امیرالمومنین کسی نبود اینها رو دلداری بده. نیمه شب شد، کنار جنازه مادر دارن آخرین توشه رو از مادرشون فاطمه میگیرند. آی جوونا امشب به مادرمون فاطمه زهرا متوسل بشیم، بگو مادر جان چادرت را بتکان، روزی ما را برسان، ای که روزی دو عالم همه از چادر توست. یه وقت نیمه های شب نشسته بودن، دیدن پدرشون امیرالمومنین از جا بلند شد. آقا جان چه خبر هست؟ فرمود مادرتون سفارش کرده شبانه غسلش بدیم، شبانه دفنش کنیم. بدن مطهر فاطمه زهرا رو آماده کرد، خانومی کمکش میکرد. بعضی نقلها داره اسما بنت امیس: اسما بریز آب روان ولی آهسته آهسته. شروع کرد بدن فاطمه شو غسل دادند. قبل از اینکه غسل رو شروع کنه بچه ها اجازه خواستن: یا علی ما بمانیم یا بیرون بریم؟ آقا فرمودن مادرتون وصیت کرده از زیر لباس او رو غسل بدن. لذا حضرت فرمود زینبم میخوای بمانی بمان، اما به بچه ها بگو بلند بلند گریه نکنند. این بچه ها یه گوشه نشسته بودن یا ایستاده بودند، دیدن امیرالمومنین شروع کرد بدن فاطمه رو غسل دادن. تو بعضی نقلها داره زینب برادرش حسین رو بغل کرده بود، سر رو شانه هم گذاشته بودن، آرام آرام گریه می کردند. خوش به حال شما گریه کنای فاطمه. انشالله قیامت
امام صادق فرمود فاطمه بر میگرده، محبینشو یک به یک جدا میکنه. غسل تمام شد، آمد این بند کفن رو ببنده. یا فاطمه زهرا، امشب شب جمعه است، شب زیارتی پسرت ابی عبدالله. بگو بیبی جان، اون لحظه ای که دارن ما رو تو قبر میگذارن، لحظه تنهاییمون، اون لحظه مادرمون بالا سرمون بیاد، عرض آخر روزمه. داشت بند کفن رو میبست امیرالمؤمنین. یه وقتی دیم بچه ها از دور دارن نگاه میکنن الان که جان بدند. صدا زد هلم تزودوا، زینبم بیا، حسینم بیا، یه بار دیگه مادرتون رو ببینید. این بچه ها دوان دوان آمدند. یه جمله زبان دل بگم، گریه کن آیه فاطمه، نمیدونم رو زمین افتادن یا نه. اگرم رو زمین افتادن کسی نبود کمک کنه. این بچه ها فقط میخواستن سمت مادر برن. یه وقت امیرالمؤمنین دید این بچه ها رو سینه مادر افتادن، صدا آمد یا علی بچه ها رو بلند کن، آسمونی ها دارن گریه میکنند. عرض آخر روزمه، گریه کنای حسین کجا نشستید؟ این بچه ها رو بغل گرفت، حسینش رو بغل گرفت میبوسید. اما میخوام بگم یا ابا عبدالله، کربلا وقتی دخترها آمدن دور ابی عبدالله، اجتمعت عدة من الاعراب. یه وقت زینب دید یه عده دوره کردن با تازیانه میزنن. این دستاشو برد زیر این بدن، ربنا تقبل منا هذا القربان، صلی الله علیک یا مظلوم یا قریب القربا یا ابا عبدالله. با همین اشکی که بر صورت داری، شب جمعه است، ماه شعبان در پیشه، ماه شعبان با حسین شروع می شود. امشبم در خانه اربابمون رفتیم، خیلی ها دوست داشتید امشب کنار حرم ششگوشش عرض ادب کنید. از همینجا سلام عرض کنیم محضر آقا جانمون به نیابت از همه گذشتگان و خصوصا مرحومه مغفوره در این سلام ما شریک باشن. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. بسمک العظیم الاعظم الهی به حق الحسین 10 مرتبه یا الله. یا الله یا الله یا الله یا رحمان و یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک. فرج مولامون حجت ابن الحسن تعجیل بفرما، سلام ما محضرش ابلاغ بگردان. جوانای ما، نسل ما، جوانهای شیعه، سربازان اون حضرت مقدر بگردان. جوانهامون از شرور آخر الزمان حفظ بفرما، موانع ازدواجشون برطرف بگردان. جبهه مقاومت، عزت و نصرت عنایت بگردان. امام و شهدامون، شهدای از شیعه هر کجای عالم بودند، خدایا امشب سر سفره با برکت سید الشهدا مهمان بگردان. ثوابی از این مجلس بر ارواح طیبه شهدا گذشتگانمون خصوصا مرحومه مغفوره عائد و واصل بفرما. رهبر عزیزمون، مراجع عظاممون بر توفیقاتشون بیفزای. عاقبت امورمون ختم به خیر بگردان. بالنبی و آله رحم الله من یقرأ الفاتحة مع الصلوات. الله